وزنی داشته باشه زنگ بزنم میگن که بچه‌م چیزی غوث کنو وردن ترسرم میگیم هو اکا رجاد میگن اونجا رفتن میگیم مجبور میگیم ادیولی غوث یخ تدا خو میریم اکا جون ارحم ضعف أمتنا يا إلهي ارحم ضعف أمتنا يا إلهي Россия азовошуна кор нест тамошо кунем биена занакои тоҷика аҳолшуна бубинем вообще кор нест инам ҷара чорум базам ارحم ضعف أمتنا يا إلهي ارحم ضعف أمتنا يا إلهي یکاس نماز میخونه یکاس اذان میگیره ابا چه موقع شما مسلمان ما اذان با حد که خدا تو با ما هم میگیم یا اگر کلام نبگیره ما را من کانا میگیم ارحم ضعف أمتنا يا إلهي ارحم ضعف أمتنا يا إلهي تراخى الزمان على أمتي ونالت من الضيم ما نالها ولما نهضنا على علة وثرنا لننفض أثقالها الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میخواهم یک چند حرف از حالت مسلمان‌های ملت تاجیک بزنم. این ملتی که امروزها سرسان گشته است، این ملت مسلمان بیچاره‌ای که امروزها گریه و داد و فیغان می کند که کمک کننده ندارد، دست گیرنده ندارد. این ملت مسلمانی که امروز به نام تاجیک تسجیل ها می کند، ویدیو ها می کند، کنان خوردن ندارد. جوانان این ملت سبحان الله در درون جنگل های کفار گرسنه و سرگردان زار به یک لقمه نان زور به زور زندگی می کند. ملت مسلمان تاجیکی که زنهایش و دخترانش در این شهرهای روسیه بی نان ماندند و بی طعام ماندند و حتی بی خانه و در کوچه ها ماندند. ملت مسلمان تاجیکی که امروز جوانهایش از نبودن طعام یک روزش گریه می کند، کمک کننده ندارد، دست گیرنده ندارد. نه رئیس، نه پادشاه، نه پیشوای، نه روسی که حرمتش می کردند از اینها روی گردانیده است. بله، این سخنی که میگویم مبالغه نیست. همه شما در این سال 2020 شاهد هستید که حال ملت مسلمان های تاجیک چگونه است. در یوتیوب پر از ویدیو هاست. مشاهده میکنید که
زن با کودکش گرسنه مانده است، کمک کننده ای ندارد. میبینید که مادر بیچاره در کوچه ها گشته است، کمک کننده ای ندارد. نه فقط زن این امت بلکه جوانان این امت که جوان هستند، بازو دارند، قوت دارند، قدرت دارند، توانایی دارند، بیچاره شده اند. جوانی ملت مسلمان تاجیک در مهاجرت کوچه به کوچه می گردد، جای خواب ندارد، در ایستگاه ها خواب می کند، همون جا هم جای ندارد. و خود شما از این حالت ها با خبرید. و سوال به میان می آید، همه از همدیگر سوال می کنند که چرا ملت تاجیک اینقدر خوارزار است؟ سوال خوب است، سوال بزرگ است که هر یک متفکر و هر یک ضیایی در بالای این سوال باید فکر بکند که چرا ملت من، چرا مسلمانهای ملت من اینقدر خوار و ذلیل گشته و در بدر گشته، نه در سرزمین خود آبروی دارد و نه در مسافرت آبروی دارد. در سرزمینش غارت می شود و گرسنه است و تشنه است، و در مسافرت، در مهاجرت گرسنه است و تشنه است و زن و مرد و کودک خوار و ذلیل است. چرا؟ این چراها زیاد است. ای برادر مهاجرم، ای مسلمان، ای خواهر مسلمانی بیچاره من، همه شما سوال میکنید که چرا؟ همه فکرهای گوناگون دارند، اما اصل و اساس این است که ما عزت خود را در اسلام ندیدیم. ما عزت را در موالات کفار، احترام کردن کفار دیدیم که الله ما را خوار کرد. قومی که تاریخ اجداد بزرگش که با اسلام عزیز بودند نمیداند، این ملت خوار می شود. ملت مسلمانی که تاریخ اجداد خودش که عزیز بودند، سربلند بودند نمیداند، البته که این ملت خوار می شود. ملتی که عزت را در اسلام نمی بیند، این ملتی خود را مسلمان نامیده خوار و ذلیل می شود. مستحق این ملت خوار شدن است. ملتی که خوشبختی را در تطبیق شریعت الله نمی بیند، این ملت مستحق عذاب و شرمندگی هست. عمر ابن الخطاب رضی الله عنه فرمودند: اعزنا الله بالاسلام فلما ابتغينا العزة لغير الاسلام اذلنا الله. الله ما و شما را با اسلام عزت داد. زمانی که ما و شما عزت را در غیر اسلام طلب نمودیم، الله ما و شما را خوار و ذلیل گردانید. اجداد ما، بزرگان ما، گذشتگان ما، ملت مسلمان تاجیک، اینچنین ازبک و غیره در آسیای مرکزی مسلمان بودند. عزت آنها در اسلام بود. پیش از اسلام هم ملت تاجیک خوار و ذلیل بود. چگونه که شاهنامه فردوسی از فارس و تاجیک خبر می دهد، اگر اون فارس را تاجیک بگویید. پیش از اسلام هم این همه ملت خوار و ذلیل بودند، بنده مردم بودند. اما زمانی که اسلام آمد، ملت تاجیک اسلام را قبول کردند، عزیز شدند، موحد شدند و در حقیقت در مدت قرنها، هزار سال عزیز، سربلند، با عفت زندگی کردند. مردانشون مرد بودند. مردان ملت مسلمان تاجیک قامت بلند به این معنا که عزیز بودند در نزد قوم
چگونه که امروز خار می شود خار نبودند. زنهای ملت مسلمان تاجیک تا به امروز بعد از قبول کردن اسلام هیچگاه در نزد یگان ملت کفر به گرسنگی و شرمندگی صدا نبرآورده بودند. صدای زنی مسلمان تاجیک را همچون به داد فریاد کسی از این کفار نشنیده بود. این دلالت آن می کند که اسلام ملت تاجیک را عزیز کرد، به ملت تاجیک قوه داد، قدرت داد. از ملت تاجیک علما برآمدند، مفکرین برآمدند، مثقفین برآمدند که امروز در تمام عالم میگویند. امام بخاری رحمه الله اما مسلمان ها فراموش کردند. چرا؟ دین خود را، توحید خود را. زمانی که مسلمان های تاجیک اسلام خود را عمل می کردند، به اسلام خود چنگ می زدند، مرکز تاجیکان بخارا مرکزی ثقافت و فرهنگ، مرکزی علم و معرفت، مرکزی مدنیت بود، مرکزی بود که کسی در اونجا در کوچه هایش گرسنه و تشنه نمی گشت. از تمام عالم برای آموختن علم به اینجا می آمدن. چرا؟ آیا مغز سر تاجیک قوی بود؟ نه، برای اینکه تاجیک به اسلام چنگ زد. دولت سامانیان به وجود آمد. این سامانیه که امروز فقط شما هیکلش را میشناسید. این سامانیه که امروز فقط شما یک بت ساخته اید و گذاشته اید، حقیقت اون را نمیدانید که او کی بود. او یک موحد بود، او یک حاکمی بود که به حکم الله و رسول حکم میکرد. و دولت سامانی هم 200-300 سال عزیز و سربلند در درونش به ملت‌های گوناگون حکم میکرد و تاجیکان حاکمیت میکردند و تاجیکان سربلند بودند. تاجیکان در نزد کفار گریه و ناله کنان به یک برده نان زار در درون جنگل ها تشنه و گرسنه و برهنه و لوچ و مادرزاد نمی گشتند. چرا که اسلام داشتند، چرا که موحد بودند. انمین است. جوابی چرای شما این است که از اسلام دور شدید. وقتی که بلشویک ها، وقتی که این لینین اللعین، وقتی که این کمونیست های روس لعنتش الله سبحانه و تعالی لعنتشان کند آمد و این بخارای بزرگ را و این سرزمین اسلام را و این مسلمان ها را به قتل رسانید و زمینشان را غصب کرد، از همان روز تا امروز من و شما خوار هستیم. از همان روزی که سرزمین من و شما به قانون کفار حکم میکند و تطبیق میکند، به قانون کفار سرزمین را تنظیم میکند و اداره میکند، خوار و زار شدیم. از همان روزی که لینین اللعین داخل شد و از تاجیکان مرتد و از دین گشته به او کمک کردند و ادبیات ما را تغییر دادند، تاریخ ما را تغییر دادند، سیستم و نظام تعلیم گرفتن ما را تعلیم دادند، ما را از قرآن و سنت دور کردند. بزرگان ما، علمای ما را رحمهم الله بردند و در سیبیر کلک کردند و به قتل رسانیدند. تاریخ ما را به قلم مرتدین دیگر تاریخ کردند، ما را بزدل نشان دادند، ما را ترسو نشان دادند. از همان روز من و شما بزدل تولد شدیم و ترسو تولد شدیم و تا روزی که دوباره به اسلام و عزت توحید باز نگردیم، طبقه به طبقه همه همچنین خار و ذلیل ترسو وفات خواهیم کرد. نجات ما در توحید است، نجات ما در اسلام است، نجات ما بازگشتن و آموختن قرآن و سنت است، دیگر نجات نیست. این دعای گذشته علمای ما است. این
انمین است که من و شما توحید را ترک کردیم. بله، علمای گذشته دعا میکردند چگونه که امروز ما طالب العلمان دعا میکنیم که ای الله ملت ما را در اسلام نگه بدار. بله، وقتی که ملت از اسلام بیرون میشود خود را مسلمان میگوید خوار و ذلیل میشود. این گریه کردن ها حالی کم است. بله، دیگر از این سرزمین هایی که امروز خون همه جا را گرفته است ببینید که چگونه اسلام اونها چگونه است. اسلام را فراموش کردند. والعیاذ بالله. پس ای مسلمان ملت تاجیک، برخیز از خواب گران، برخیز از غلامی، برخیز. تاریخ بزرگان اجداد خود را بیاموز. تاریخ باباهای خود را که موحد بودند و عزیز بودند بیاموز. ببین که این کفار چگونه من و شما را فریب داده. مجاهدین، قهرمانان ملت تاجیکی به خاطر وطنشان جنگ میکردند که قرآن و سنت دفاع بشود، به خاطر حفظ اسلام، حفظ ناموس، حفظ استقلال جهاد میکردند. اونها را به من و شما این کمونیست ها تعلیم دادند که باسمچی است. من و شما قهرمانان، دفاع کنندگان اسلام را باسمچی میگوییم، بعدشان میبینیم پس باز میخواهیم که عزیز باشیم. نه والله، ما عزیز نمیشویم. ما همان وقت عزیز میشویم که خود را تغییر بدهیم. ما همان وقت عزیز میشویم که لا اله الا الله را بفهمیم. امروز مسلمان است لا اله الا الله را نمیفهمد، توحید را نمیفهمد. عزت را همان وقت میتوانی دریافت که تو به ذات عزیز الله علاقه داشته باشی. هر کسی که جاهلیت را نشناخت، هر کسی که کفر و شرک و جاهلیت را نشناخت، اسلام را نمیشناسد. امروز زمانی که ما زندگی میکنیم یک جاهلیت است. پیش از این ما در اسلام بودیم. پیش از این ملت ما، اجدادان ما در اسلام زندگی میکرد. در عین اوج زمانی اسلام بود. الله سبحانه و تعالی میگوید ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض. اگر یک اهل دیهه، اگر یک اهل شهر، یک دولت ایمان بیاورند و تقوا ورزند، موحد بشوند و پرهیزگار بشوند، موحد بشوند و به حکم الله و رسول حکم بکنند و حرام الله را حرام بگویند و از ترس الله ترک نمایند و حلال الله را حلال بگویند و به امید رحمت الله به حلال چنگ بزنند، بدانید که برکات الله از زمین و آسمان به شما میبارد. اما زمان خود را مسلمان بنامی، کلمه لا اله الا الله را ندانی، مسلمان بدانی، از گذشتگان اسلام خود چیزی را ندانی، مسلمان بدانی قانون کفار را بهترین قانون بگویی، مسلمان بدانی خود را خوار و ذلیل در نزد کفار حس بکنی، در حقیقت روز به روز باز خوار و زار و شرمنده خواهی شد. پس ای برادرانم و خواهران بزرگوارم، ای ملت مسلمان تاجیک، امروز دل هر یکی من و شما به هم دیگر می سوزد. همه می بینیم که همه خوار و زار است. بیایید به قرآن و سنت بازگردیم، بیایید توحید را بیاموزیم، بیایید به ذات یکتا و تنها که همه مشکلی ها در نزد او حل می شود، به ذات الله رب العزت و الجلال به سوی الله بازگردیم. بیایید کمکمان را از الله بخواهیم، به طرز درست، به طرز صحیح کفر را ترک بکنیم، شرک را ترک بکنیم، کفار را ترک بکنیم، به سوی قرآن و سنت و مسلمین بازگردیم و به قرآن و سنت چنگ بزنیم. الله رب العزت و الجلال میگوید واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. چنگ بزنید به حبل الله، قرآن و سنت همه، و جدا نشوید. ای مسلمان ها، عزت خود را
در قرآن و سنت باز یابید و باز کابید. بدانید که همان وقت عزیز می شوید که به قرآن و سنت چنگ زده باشید. لا يصلح آخر هذه الامه الا بما صلح اولها. اول این امت عزیز شد با قرآن و سنت. اول این امت عزیز شد، روم و فارس را شکست داد، عزیز بود، به خاطر یک بردنان گریه نمی کرد، به واسطه قرآن و سنت شد، نه به چیزی دیگر. امروز من و تو هم به واسطه قرآن و سنت می توانیم که عزیز باشیم. بیایید دست جمع باشیم، به قرآن و سنت چنگ بزنیم. لااقل این حالتهای وزنینی شما را زنده بکند، لااقل همین روزها شما را دوباره زنده بکند که طاغوت پرستی را ترک بکنید. تا امروز یک طاغوت لعین مرتد را پیشوا می گفتید، پدر می گفتید. ببینید که این پیشوای شما، پدر شما چگونه به شما معامله می کند. قسم به الله اگر تمام ملت بمیرد پروایی ندارد. شما 10 ساله هاست کفار روس را دوست داشتید، گفتید که اگر همین روس نباشد رزق ما نمی شود. این پوتین لعین، این دشمن الله و رسول را بعضی از طاغوت پرستان دعا کردند به نام مسلمان که خوب است و این است و آن است. جوانهای مسلمان امروز در لشکر کفار می جنگند بر ضد مسلمان. امروز یک پدر و مادر مسلمان فرزند زیبای بزرگ کرده خود را به لشکر کفار پوتین و این روسیه می دهد تا که دیگر جا رود مسلمان کشی بکند. همین شما هستید مسلمان، پس شما مستحق عذاب هستید. پس امروز باید توبه کنید، امروز به سوی حقیقت بازگردید، امروز به سوی توحید بازگردید، به سوی قرآن و سنت بازگردید، به سوی علمای اهل سنت بازگردید و رزق را، عزت را از جانب الله دانید. وگرنه روز به روز باز خار و ذلیل شدن از این هم سخت‌تر نزدیک است. پس بارک الله فیکم و حیاکم الله بیاکم.